سکته قلبی یکی از عوارض بیماری دیابت و سکته خاموش اصطلاحیه که پزشکان برای سکته قلبی در بیماران دیابتی به کار میبرن. من دکتر حمید سجاد هستم. میخوام توی این ویدیو درباره این موضوع صحبت کنم که چه رابطه‌ای بین دیابت و قلب وجود داره و سکته خاموش دیابتی ها یعنی چی. پس تا آخر ویدیو حتما با من باشین که به نتایج جالبی میرسیم. دیابت یک عامل خطر مهم برای بیماری عروق قلب به شمار میره. قلب یک فرد دیابتیک یک قلب آسیب پذیر و در واقع یک کاسه ترک خورده است که هر لحظه ممکنه بشکنه. هنوز هم شایع ترین علت مرگ در بیماران مبتلا به دیابت سکته های قلبیه. دو عامل سن و فشار خون بالا قلب رو آسیب پذیرتر می کنند. تصلب شرائین نتیجه دو عامل فوق و در این حال مسبب فشار خونه. تصلب شرائین از عوارض اصلی دیابت. سکته های قلبی به نوبه خود دیابت رو تشدید می کنند و یک دور باطل بین دیابت و سکته قلبی برقرار میشه. آیا فرقی بین سکته قلبی در یک فرد دیابتیک و یک فرد غیر دیابتیک وجود داره؟ جواب بله هست. آنفراکتوس یا سکته قلبی در مریض‌های مبتلا به دیابت از نوع ساکت و بدون درد. این مسئله گاهی به سرعت به نارسایی قلبی بطن چپ منجر میشه و بدون اینکه مریض دردی احساس کنه میمیره. بنابراین اطرافیان بیمار تصور میکنن قلب او سالمه و به علت دیگه‌ای فوت کرده. پس میشه اینطور نتیجه گرفت که هر زمان که با یک بیمار مبتلا به دیابت مواجه شدیم نباید منتظر درد شدید قلبی باشیم تا تشخیص سکته قلبی بدیم، بلکه همیشه باید قلب این بیماران رو به طور منظم و دوره‌ای بررسی کنیم و هشدارهای لازم رو بدیم و علاج حادثه رو قبل از وقوع باید کرد. یک بیمار دیابتیک نوع 2 همواره در معرض سکته قلبی بدون درده، ولی خب اساساً پدیده درد پدیده خوبیه، چون درد باعث میشه که بیمار متوجه بیماری خودش بشه. درد یه موهبته نه مصیبت. البته منظور این نیست که ما دائما باید درد بکشیم. منظور اینه که درد مثل سگ نگهبانه و ما رو خبر میکنه. ضمناً افراد مسن اصولاً از نظر حس درد و یا تب و سایر واکنش ها ضعیفن و در دیابت ضعیفتر. اگه تا حالا در یوتیوب منو دنبال نکردین، همین حالا دکمه سابسکرایب رو که در پایین ویدیو هست کلیک کنین تا اگه ویدیوی جدیدی منتشر کردم در جریان بروزترین و معتبرترین اطلاعات پزشکی قرار بگیرید. خب حالا ممکنه این سوال پیش بیاد که چرا یک بیمار قلبی دیابتیک درد رو خوب احساس نمیکنه و یا کم احساس میکنه؟ علت این پارادوکس گرفتاری اعصاب خودکار قلبه. گرفتاری اعصاب خودکار میتونه به ناتوانی جنسی هم منجر بشه که غیر قابل برگشت. گرفتاری اعصاب خودکار میتونه در حرکات عادی مری و روده اختلال ایجاد کنه و اسهالهای شدید و سمج و مقاوم بده. آنفراکتوس بدون درد عارضه مبهمه گرفتاری اعصابه. اگه تا حالا منو لایک نکردین، همین حالا لایک کنین، چون بهترین روش اظهار رضایت از عملکرد من هست تا به این ترتیب منم تشویق بشم تا ویدیوهای بیشتری تولید کنم. حالا سوال پیش میاد که چه راهکارهایی برای جلوگیری از این عوارض قلبی وجود داره؟ باید عوامل خطر رو از بین برد. عوامل خطر عبارتن از چاقی، سیگار، پرفشاری خون، افزایش چربی بدن، بی‌تحرکی و آرامش روحی و پرهیز از اضطرابات و استرس ها هم نقش عمده‌ای دارن. کنترل دقیق قند خون که جای بحث نداره و یک بیمار مبتلا به دیابت باید قند خون خودش رو همیشه زیر نظر بگیره، وگرنه چهره خشن بیماری نمایان میشه. چهره خشن دیابت یعنی قطع پا و صندلی چرخدار. چهره خشن دیابت یعنی سکته های قلبی مرگبار. چهره خشن دیابت یعنی نابینایی. چهره خشن یعنی ناتوانی جنسی غیرقابل برگشت. چهره خشن دیابت یعنی ماشین دیالیز و نارسایی مزمن کلیه. ممکنه این سوال براتون پیش اومده باشه که متجاوز از 400 میلیون دیابتی در جهان وجود داره. آیا تمام اینا سکته قلبی میکنن یا نابینا میشن؟ جواب اینه که خیر. بیشتر اینها یک زندگی عادی دارن و عمر طبیعی میکنن. این افرادی منظم و منضبط هستن.
قد خون خودشون رو کنترل میکنن، داروی خودشون رو مصرف میکنن، حداقل سالی یک بار معاینه چشم میشن، وزن خودشون رو در حد مطلوب حفظ میکنن و چاق نمیشن، از ورزش کردن و پیاده روی غفلت نمیکنن، فشار خون خودشون رو به طور منظم کنترل میکنن، سیگار نمیکشن، از تغذیه غلط پرهیز میکنن و بالاخره حرص و جوش نمیخورن و استرس ها رو حتی المقدور از خودشون دور میکنن و به این ترتیب یه زندگی عادی و عمر طبیعی میکنن و از مواهب زندگی مثل دیگران لذت میبرن. این اون چهره ملایم و قابل قبول دیابته. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون هم بفرستید تا اونا هم در جریان این اطلاعات قرار بگیرن. اگر احیانا هر سوال پزشکی دارین در قسمت کامنت هم ویدیو بنویسین، خوشحال میشم جوابتون رو بدم.